با هم به سوی یک افغانستان پایدار. تقریبا 15 سال میشه که ما در اینجا زندگی میکنیم، در این ولسوالی جیره که این ولسوالی جیره به نام پنجوایی مسما بود. مؤسسه امرای ما می کمک کرده که به ما 1.5 نمره زمین داده که ما در اینجا خانه آباد کردیم و این دستکای خانه را به ما کمک کرده و دیگه به ما گندم داده، آرد داده، همین کمک ها کرده. این مکتب و بمبه آب که به ما در اینجا آمدیم جور کردن و تقریبا 12,000 خانواده در اینجا زندگی میکردن. 12,000. با هم به سوی یک افغانستان پایدار.